با عرض درود و سلام گرم به شما عزیزان، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در برنامه امروز برای شما در رابطه با یک مایچه و آسیب‌های آن حرف میزنیم که در ناحیه گردن قرار داره و اسم این مایچه هست استرنوکلوید ماستوید. خب دلیلی که این مایچه و این آسیب رو انتخاب کردم برای اینکه این مایچه در خیلی از شرایط آسیب میبینه و مشکلات و ناراحتی خیلی زیادی برای شما عزیزان ایجاد میکنه. قبل از اینکه بخوام در رابطه با پاتولوژی و آسیب‌های این مایچه حرف بزنم، استرنوکلوید ماستوید یا SCM، اول آناتومی اونو برای شما توضیح میدم که متوجه بشید این مایچه کجا قرار داره و چه کارهایی را میکنه. خب اگه ما به گردنمون نگاه بکنیم، دو تا مایچه این دو طرف گردن وجود داره که سطحی هستن و خیلی قابل رؤیت، به قول معروف حتی با چشمم دیده میشه، با دستم به راحتی لمس میشه. دو تا مایچه داریم، یکی از اینجای گردن میاد به اینجای سینه و یکی هم از این ور. پس دو تا مایچه از جلو که نگاه بکنیم، این مایچه در واقع از اینجا میاد به اینجا. حالا از در واقع اینسرشن و اوریجنش کجاست؟ به این طریقه که از طرف بالا این مایچه به یک استخونی از تمپرال وصل میشن به اسم ماستوید پروسس، به اسمش هم روشه استرنوکلوید ماستوید. پس این استخون برآمده ماستویدی که زیر قشنگ گوش ماست، پشت گوش ماست، در واقع اینجا رو که شما دست بزنید اینجا اینو حس میکنید یه برآمدگیه. این مایچه از بالا به ماستوید وصل میشه و وقتی میاد پایین دو شاخه میشه، یک سرش به خود جلوی جناق سینه وصل میشه، دقیقا اینجوری میاد و به اینجا وصل میشه، یکی دیگهش از اینجا میاد و به وسط کلاویکولا یا کولاربون وصل میشه. در واقع این مایچه فرمش اینجوریه که حالا عکساش هم براتون میذارم میبینید که چجوریه. و اگه دو طرفش هم بخوام در نظر بگیریم، یکی اینجوریه و دیگری در واقع اینجوری. پس این مایچه از اینجا به استخون جناق سینه و یه قسمتش هم یه سرش هم به وسط کلاویکولا وصل میشه، استرنوکلوید ماستوید. پس این استخون ماستویده که از قسمت از تمپورال بونه و اینم که کلاویکولا و اینم استرن یا جناق سینه. اگه بخوایم در گردن این مایچه رو نشون بدیم، برای اینکه بتونیم اینو خوب ببینیم، ببینید این مایچه اگه سر رو بچرخونیم، ببینید اینجا استرنومه و اینم کلاویکولا، یه سرش از اینجا به اینجا وصل میشه و اینم استخوان ماستویده که به اینجا وصل میشه. کار این مایچه، من دلیلی که سر رو چرخوندم، یکی چرخش سر به طرف مقابله. پس این مایچه الان سمت راست استرنوکلوید ماستوید گردن رو به سمت چپ میچرخونه، ببینید سریع فعال میشه، و یکی هم به سمت طرف راست خم میکنه، طرف خودش. پس ببینید دوباره اینجا فعال شد. پس کار اصلیش یکی چرخش سر به طرف مقابل و یکی هم خم کردن سر به همون جهت. حالا اگه این ورم همینجوری، پس ببینید یکی چرخش سر به سمت مقابل سریع فعال میشه و یکی هم خم کردن سر که میگیم لاتروفلکشن به سمت همسو. حالا دوتاشو با هم خم بکنیم، فعال بکنیم، سر رو به جلو خم میکنه و همچنین این مایچه در تمام فعالیت‌های گردن یه جورایی میتونم بگم که فعالیت داره. از همه مهمتر یکی از استابیلیزاتورها و ثبات دهنده های گردنه. پس این یکی از اینجا میاد به اینجا، یکی هم از اینجا میاد به اینجا. در واقع این دوتا مایچه رو میخوام امروز صحبت بکنیم. این مایچه استرنوکلوید ماستوید در شرایط متفاوتی میتونه آسیب ببینه و در خیلی از شرایط هم بیش از حد کار میکنه. در واقع اوور ترین میشه، اوور اکتیو میشه، هایپر اکتیو میشه، هایپر تون میشه. در واقع تون مایچه زیاد میشه و
دچار خشکی و کوفتگی میشه بیشتر وقتها در بیماری که ما میبینیم. در شرایطی که ضربه‌ای به سر بخوره، در فوتبالیست ها میتونه آسیب جدی وارد بشه به این مایچه. در کارهایی که به طور مثال سر رو استفاده میکنیم زیاد، مثل کارگرهایی که در کارخانجات مشغولن، سرشون رو بالا پایین میکنن، شرایط مختلف. و از همه مهمتر پشت کارهای کامپیوتری و دفتری هست که سر معمولا به جلو میره. اگه یادتون باشه برنامه ما داشتیم در رابطه با forward head posture که چون سر به جلو میره این مایچه در حالت کشش قرار میگیره و ضعیف میشه و بعضی هم سرشون به جلو خم میکنن، باز این مایچه آسیب میتونه ببینه. بیشتر آسیب های این مایچه استرنوکلوید ماستوید همون گفتم کوفتگیه تا اینکه پارگی داشته باشه. پارگی در شرایط تراما و اینا پیش میاد ولی در اکثر مواقع باعث کوفتگی مایچه میشه. و وقتی که مایچه زیاد و در شرایط اشتباه مثل بچه بلند کردن یا وسیله را بلند کردن یا نمیدونم کار پشت کامپیوتر و همچنین کارهای دیگه مثل رانندگی زیاد که گردن و سر در یک شرایط نامساعدی قرار بگیره، در واقع گردن شاغول نباشه و این مایچه فشار بهش بیاد، دچار کوفتگی میشه. و در خیلی از مواقع هم به خاطر آسیب‌های دیگه است که این مایچه باز میتونه آسیب ببینه. آرتروز گردن بگیرین تا ناراحتی‌های مایچه‌ها و بافت‌های دیگه. خب میدونیم اینجا 10 مایچه دیگه وجود داره که هر کدوم از این آسیب ببینن باعث میشه که این مایچه بیشتر کار بکنه. یکی از روش‌های دیگه‌ای که خیلی شایع هست و من 10 بیمار رو با این آسیب دیدم، در یک برنامه هم داشتیم عادت‌های غلط روزانه در فعالیت‌های کاری. کسانی که برفرض ورزش میکنن، وزنه بردارای وزنه سنگین میزنن، به طور عادت اشتباه خودشون اینجوری میکنن. وقتی که گردن رو چون وزنه سنگینه اینجوری میکنن خودشون رو، این مایچه مرتب کار میکنه و چون مایچه بزرگی هم هست در چندین حرکت سر و گردن هم فعالیت داره، سری میتونه اوورریاکت بکنه. در واقع این مایچه تقویت میشه در ابتدا، بعد خیلی تنز میشه و من دیدم بیماری که حتی بازو کار میکنه این مایچه‌شو سفت میکرد. و یا در 10 بیمار میبینیم که به خاطر اون آپر کراس سیندروم که یک برنامه داشتیم در رابطه اونم باز فوروارد هد پاستچر یا سر به جلو این مایچه اوورریاکت میشه. در عکاسان به طور مثال، خبرنگاران، کسانی که تلویزیون برنامه دارن، در خیلی از شرایط به خاطر فرم اشتباه بدن این مایچه میتونه دچار کوفتگی و آسیب بشه. معمولا این مایچه 3-4 تا تریگر پوینت داره. یکی از دلایل دیگه که میتونه میوفاشیال پین سیندروم هست که میتونه تریگر پوینت ها اینو فعال بکنه و دچار آسیب بکنه. درد شدیدی داره. خیلی از مواقع چون نزدیک مفصل TMG هست، temporomandibular joint، همون مفصل فک، میتونه آسیب هایی به فک ما وارد بکنه به این مفصل. و از یه طرف دیگه خب اینجا گوش ما قرار داره، میتونه ناراحتی های گوش ایجاد بکنه، یا کسایی که ناراحتی های گوش خارجی و میانی دارن میتونن باز این مایچه آسیب ببینه. و از همه مهمتر در واقع این مایچه منشأ خیلی از سردردها هست که از سرویکوژنیک بگیریم تا مایگرن و غیره میتونه توسط این مایچه ایجاد شده باشه. چرا که میگم مایچه بزرگیه، 2 طرف بدن و سر رو داریم و در هر حرکت سر یکی از اینا معمولاً اکتیو هست. به همون خاطر خیلی حائز اهمیت در ناحیه گردن و از اونجا که این مایچه وقتی دچار آسیب بشه سریعاً فرم گردن رو دچار مشکل میکنه. به همین خاطر خواستم این برنامه برای شما تهیه بکنم که امیدوارم با انجام این تکنیک‌ها بتونید از خودتون مواظبت بکنید و از ناراحتی‌های دیگه پیشگیری بکنید. از همه مهمتر برای کسانی که آرتروز گردن دارن، خب گفتیم این مایچه در خم کردن گردن و چرخوندن گردن و همچنین جلو و عقب فعاله.
به همین خاطر وقتی که آرتروز گردن داشته باشی گردن کمتر حرکت میکنه و باز این مایچه میتونه دچار ضعف و آتروفی بشه. پس در اکثر آسیب ها و ناراحتی ها و بیماری های گردن و گوش و فک و سردرد و غیره این مایچه باعثی مدیریت بشه و به همین خاطر همکاران فیزیوتراپیست باعث به این نکته توجه بکنن که استرونوکولوید ماستوئید یکی از مایچه‌های خیلی مهمه ناحیه گردنه و در همه شرایط باعثی اینو مدیریت بکنیم. حالا روش مدیریت و درمانش چجوریه اینجا برای شما توضیح میدم. امیدوارم که این برنامه را برای دوستانتون بفرستین، چرا که این برنامه تقریبا برای همه مردم لازمه. دوستان آگاهی ها و نکات و توصیه‌ای که برای این برنامه میکنم تقریبا کسی نیست که لازم نداشته باشه. خب اینجا با هم بریم این نکات و تمرین ها رو برای شما توضیح بدیم. خب همینجور که خدمتتون عرض کردم یکی از دلایل آسیب این مایچه استرونوکولوید ماستوئید بیش از حد استفاده کردن اونه یا همون اووریوز به قول انگلیسی فتیگ میرسه این مایچه، چون فعالیت های زیاد داره. برای این کار یه سری تمرین های نرمشی مثل چرخش شونه ها به بالا، شونه ها تو به چرخ مونیکا، آفرین، حالا این مستقیم با اون کار نداره و برعکس، آفرین، و گردن رو تانکیو میبرین چپ راست. این با تمرین های ساده بدون فشار باعث میشه این مایچه فعالیت های خیلی خوبی داشته باشه و نرم میشه. یکی بعدی سر میچرخونید چپ و راست، ببینید سریع فعال میشه، منتها چون بدون نیروی زیادی هست اینا نرمشی تلقی میشه و تأثیرات خیلی خوبی داره و جلو و عقب خیلی راحت هر کدوم از اینا رو 20 دفعه 30 دفعه میتونید انجام بدین که باعث نرم کردن اون میشه. تکنیک بعدی که خیلی خوبه یه سری ماساژ برای تریگر پوینت های مایچه هست که گفتم تریگر پوینت های مایچه 4 تا هستن و خیلی سریع فعال میشن. سرتون میچرخونین به این ور. وقتی که مایچه فعال شد با 2 تا انگشتتون سعی میکنید اینو بگیرید فشار بدید، بگیرید فشار بدید، نگه دارید. در یه جایی میدم یکی از همکاران میگفت اینو تا 1 دقیقه نگه دارین. دوستان این زیر این قشنگ کاروتید آرتری یعنی یکی از رگ‌های اصلی گردن میره که نبضم اینجا میگیریم ما، اینه که زیاد نگه ندارین 1 دقیقه 2 دقیقه 3 دقیقه یک جایی را، همون چند ثانیه 1-2 تا ثانیه ببینید در این حالت برای این خوبه. سرتون پس میچرخون مایچه را پیدا بکنید. حالا انجام بده مونیکا. harder bit harder hold bit longer. آفرین. خیلی راحت میتونید خودتون این تکنیک رو انجام بدین. نگران فشارش نباشید، تا جایی که درد میتونید تحمل بکنید یکم فشار بدین، ولی یک جا رو برای 1-2 دقیقه نگه ندارید. البته اون رگ یکم عمقیه شما دستون بهش نمیرسه، ولی باز هم برای مطمئن شدن این کار رو بعد یکی بعدی رو به این ور میچرخونید و ببینید شل سر سفت نکن. آفرین. دوباره همین رو ماساژ میدیم. حالا ما وقتی انجام میدیم روی تخت تکنیک‌های مختلف دیگه هست که خود همکاران فیزیوتراپیست براتون انجام میدن، ولی این برای منزله. خب یکی از روش‌های دیگه نرم کردن این یه ذره کرمی از این هیت کرما یا حتی ویکس میتونین به اینجا بمالید و قشنگ اینجوری ماساژ بدین یا اینجوری. پس اونم خیلی تکنیک خوبیه برای از بین بردن کوفتگی. همزمانی که اینا رو انجام میدیم شروع میکنیم به یک سری تقویت‌های خیلی کم و در طی چند هفته این مقاومت تقویتی رو بالا میبریم تا برای کسانی که ضعیفه این تقویت بشه. برای کسایی که مایچه خیلی خشک شده و در حالت عادی هم بعضی وقتا نگاه میکنیم مایچه بعضیا رو میبینی که خیلی اکتیوه، اونا تقویتی به اون صورت لازم ندارن. برای کسایی که ضعیفه و در یه سری از شرایط هم برای کسی هم که تقویت شده یعنی قوی هست بازم یک ایمپالسای بهش میدیم که در واقع با سایر مایچه‌های دیگه این همخوانی داشته باشه. یکی از اونها همین حرکت بود که اولش نشون دادم، حالا به تعداد بیشتر انجام میدین که این مایچه تقویت بشه. بعد میایین دستتون رو میذارید بغل سرتون،
فشار میدین. ببینین فعال شد. این آیزومتریکه دوستان. یکی از متدهایی که در فیزیوتراپی ما بیشتر استفاده میکنیم، یکی تمرین آیزومتریکه، یکی اکسنتریکه. در باشگاه ها و غیره شما نمیبینید. این دو تا متد خیلی برای ریکاوری عالیان. 30 ثانیه نگه میدارید و ریلکس میکنید و 5 دفعه 10 دفعه تکرار میکنید. حتی 3-4 دفعه هم کافیه. بعد طرف دیگر رو میگیرین برای مایچه اینوری. ببینید تا مقاومت میدی این مایچه فعال میشه، چون خم کردن سر یکی از کارهاشون بود. حالا یکی بعدی 2 تا دست رو جلوی پیشونیتون میذارید اینجوری و به جلو. ببینید حالا 2 تا تقویت شد. اینم تکنیک خیلی خوبه برای 2 تا همزمان. عالی. اینم باز آیزومتریک 3 دفعه 4 دفعه 10 دفعه میتونید انجام بدین. 10 ثانیه 20 ثانیه 30 ثانیه نگه دارید. ببینید دوستان من هیچ وقت نیومدم یه پروتکل خاصی بدم بگم مثلا 5 ثانیه 10 دفعه، برای اینکه بر مبنای توانایی سن شما، نوع آسیب شما، اخلاقیات شما، روحیات شما، شرایط عمومی شما، اندازه نیرو باید متفاوت باشه. برای همون همیشه میگم از این تعداد تا این تعداد در این حد میتونه انجام بدین. اینو خودتون میتونید به راحتی اندازه‌شو به دست بیارید. اگه اینو 10 ثانیه نگه داشتین دیدین خیلی خسته شده، استراحتی بهش میدین. یه نفر میتونه تا 1 دقیقه نگه داره که خیلی موثره. یکی بعدی چرخش سر بود به طرف مقابل. حالا شما این دست رو میارید اینجا میذارید و سرتون رو slowly return your head while you resist. آفرین. یواش میچرخونید همزمانی که بهش مقاومت میدین. اینم خیلی تمرین خوبیه و دوباره ریلکس میکنید، میچرخونید به این ور، دست رو میذارید اینجا و همزمانی که سر رو میچرخونید به این مقاومت میدین. ببینید این مایچه کار میکنه که خیلی عالیه و همینجوری میتونیم برای طرف دیگه. خب یکی از تمرینات دیگه که خیلی خوبه، یا روی تختی زمین میتونید و اگه از این بالا داشتید چه بهتر روی این چین تاکه که در واقع سرتون اینجوری میارید بالا و خم میکنید. 10 دفعه انجام میدین. این برای 2 تا مایچه همزمان خوبه و 10 دفعه تکرار میکنید. 2 تا 10 تا تکرار میکنید بعد 2-3 هفته. یکی بعدی میارین جلو نگه میدارید همینجوری hold here chin down chin yes. اینجوری 10 ثانیه 20 ثانیه بر مبنای تواناییتون نگه میدارین که باز این آیزومتریک برای 2 تا که خیلی تمرین خوبیه. یکی بعدی یکم برو پایین‌تر ریلکس پلیز. میارین بالا و میچرخونید به چپ. پس سر صاف میره بالا، میاد بالا و میچرخه. ببینید فعال میشه. repeat پلیز. صاف میاد بالا و در حین بالا اومدن میچرخونید به یک طرف. خیلی تمرین خوبیه. میتونید 2 تا 10 تا انجام بدین. یادتون باشه این تمرین رو روز در میان انجام بدین لطفا. هر روز هیچ وقت تمرین انجام ندید. یکی بعدی میارین بالا و میچرخونید به این ور برای مایچه اینوری که 2 تا 10 تا میتونید انجام بدین. خیلی تمرین عالی هست. خیلی خوب. Thank you. تمرین دیگه ای که اگه از این کشا داشتیم بر فرض میتونید دور سرتون ببندین و حالا سر رو به جلو خم میکنید. تمام این تمرین رو با یک کش میتونید انجام داد. میتونید اندازه یکم بیا جلوتر، میتونید اندازه مقاومت رو تعیین بکنید و خیلی عالی میتونید با یک کش اینجوری تمرین بدین. یکی بعدی میکشین جلو و باز تویست میکنی با همین کش. رپیت. ببینید برای این مایچه الان کار میکنیم. خیلی عالی میتونید با یک کش این تمرین انجام بدید. باز برای طرف دیگه. آفرین. یکی بعدی یکم بیا جلوتر مونیکا. اوکی. حالا ساید فلکشن. میریم به طرف چپ با همون کش وقتی مقاومت میده. آفرین. اینو میتونید به هر جای وصل بکنید و دور سرتون بندازید و این تمرین رو انجام بدین. Thank you. اوکی.
خب همونجوری که اشاره کردم این مایچه چون برای خیلی دچار کوفتگی میشه، کششی ها برای مایچه خیلی خوبه. معمولا وقتی تاندون آسیب دیده باشه کششی زیاد نمیدیم، ولی همونجوری که اشاره کردم در خیلی از مواقع به خاطر کوفتگی کششی برای مایچه خیلی خوبه. خب اولیشو سر رو میبریم به این طرف و با این دستتون میگیرید و میکشید گردنتون خیلی راحت. این الان کش میاد، 30 ثانیه نگه میدارین، 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. حالا ریلکس پلیز. یکی بعدی دستتون میزنید زیر چونتون، حالا با دستتون سرتون رو هول میدین قشنگ تا به سقف نگاه کنید، بالاتر بالاتر بالاتر. این مایچه ها کش میاد. حالا اینجا یکم میچرخونید به این ور، کی پوشینگ پلیز. ببینید این مایچه الان بیشترین کشش رو داره و خیلی عالی میتونید تمام خشکی و کوفتگی اینو از بین ببرید. و حالا به این ور this way please. no push up and sideway. پس میریم بالا و به بغل. ببینید حتی بدون دستم مونیکا raise your head up، سر میبریم بالا و حالا میچرخونیم به یکم به بغل. همه میتونیم به راحتی اینو کش بیاریم که خیلی تأثیرات خوبی داره. آفرین، عالی. یکی هم که به عقب بود دوتایی، یکی هم به بغل بود. پس ببینید دوستان با این تمرینا و همچنین ماساژی که اینجا گفتم، این قسمت ماساژ بده یکم با دستت مونیکا اینجوری. ببینید انگشتاتون رو بچرخ به این ور که ببینن. ببینید این همون ماستوید پروسسه. اینجا میذارید و یک کم این مایچه یه ذره به این استخون اسکالپ سر وصل میشه که تمام اینجا رو میتونید اینجوری ماساژ بدین، تمام این قسمت زیر گوش. برای 10 ها بیماری همونجوری اشاره کردم این تکنیک ها کمک میکنه و تانک مونیکا میتونید در عرض چند هفته این مایچه رو به حالت طبیعی برگردونید. اگه ضعیفه تقویت میشه کرد، اگه خشک و کوفته شده میتونید ریلکسش بکنید با این تکنیکا و بهونه دیگه برای شما نمونه. آسیب‌های فکتون رو خوب میکنه، آسیب‌های گوش و سردردهاتون خوب میشه دوستان و دامن حرکتی گردنتون میتونه خوب بشه. 10 ها فایده داره. حتی اگه آسیبی هم نداریم به نظر من این تکنیک‌ها و تمرین‌ها این برنامه رو توصیه میکنم انجام بدین. یادتون نره به دوستاتون آشنایتون بفرستین، عضو کانال یوتیوب روز کلینیک بشین. اینستاگرام ما 10 ها مطلب جدید مرتب شیر میکنیم و همچنین تلگرام ما رو فراموش نکنید. خب به اتفاق خانم مونیکا از شما عزیزان تشکر میکنم و با تشکر از کارگردان و برنامه تهیه کننده و فیلمبردار ما و تا برنامه بعد و هفته بعد شب و روز خوش. خدا نگهدار.